بوده بدم کسل شد 10 روزش بود 10 روز کسلی کشید. تاجیگل به یاد شوهرش اشک می‌ریزد. حاکم عبداللهیف دانشمند فیزیک و متماتیک ماه می در دوشنبه از کرونا ویروس فوتید. خیر به ارواح شوهر پس از چند ماهی درگذشت او را به مشکلی دیگری گرفتار کرد. مقامات آنها را برای برگزاری معرکه چیل بیش از 5000 سومانی جریمه کردند. بسیار بگم 5 کیلو بده بسیارش بگم. هوای برای می کتم خسته برای فوتیه خونی اومدم. اگه همسایه داموز چخم 33 سالش درآمد زندگی داریم. هوای گفتم خیلی یک دو همسایه داموز تقسیم کنیم. میخوان رکنش طرف کردن 5800. این خانواده که گرفتار کرونا ویروس بودند توانی پرداخت جریمه را ندارند. شوهر او نیز به شرکت نزدیکان دفن شده است. هممون کسان بودیم. خودم مردکم دخترم دو تا پسرم هممون کرونا ویروس خوب بودیم. همم سه کسمون دو کسمون بانیسا سه کس قتی مردکم بانیسا ده بودیم گیو دو کسمون خانواده تابت گرفتیم. دختر آوردیم. برای همین 5 کیلو برنج دوختیم. گفتیم خیلی کدوم فوتیه خونی اومد چیلنی خیلی در روزی خدا کسی فوتیه خونی اومد گفتم خیلی میخره موندگیش همسایه ده گفتم میتیم خیلی برای همین سود دادن. در سند بخش تنظیم گفته می شود که این خانواده مراسم عزاداری را با دادن طعام در حجم 10 کیلو برنج برگزار کرده با این قانون را ویران کردند. مقامات میگویند مراسم چیل به اجازت و به دادن طعام و ذبح چاروا باید برگزار شود. تاجیگل میگوید برای این از مقامات اجازت گرفته بود و یگان بند قانون را نیز ویران نکرده است. از نفقه هم نمیگیرم پنسیون نمیگیرم. یک کارکن داشتیم شوهرم تمام یگان تمام کار نمیکنیم همون بیکار. تا پیساچه دارم میخونه نمیدونم من کجا میام ندارم نیست مبلغ نیست. قانون تنظیم 10 سال باز عمل می کند. هزاران نفر تاکنون جریمه شدند. یک شرط آن دعوت نکردن آدم زیاد به مراسم هاست. کاری که به گفته مقامات در این شرایط پیش راه پنه‌شوی کرونا ویروس را نیز می گیرد.